مثلا عایشه یا قماندان کفتر زن هیبتناک و افسانوی در دل کوههای بغلان، شاید تنها زن جنگجوی در افغانستان که خارج از تشکیلات دولتی قماندان است و رهبری نظامیان زیادی را به دوش دارد. او در زمان تهاجم شوروی وقت بر افغانستان 30 ساله بوده که بر ضد متجاوزین سلاح برداشت و در صف جهاد پیوست. در فکرم نیست که سال از من چند باشد، همین شوروی که آمد ما هم دست به سلاح شدیم. این بانو که در زمان جهاد بر ساحات وسیع از ولسوالی نهرین حکم میراند و فرماندهی صدها مجاهد بود، در زمان حکومت طالبان نیز که وارد نهرین شده بودند بر ضد آنان جنگید و نگذاشت تا قرارگاهش به دست طالبان بیفتد. او میگوید هم روسها و هم طالبان بار بار قرارگاهش را محاصره کرده ولی موفق به تسخیر آن نشدند. چی شد تا وده که بودن ما زد و خورد و او بکشم و بکشیم و تک و بالکو، روزی که خدا قریش را گم کرد یک دو جلپه گرفت، یک دفر گرفت، بعد این طالب گم شد، بعد دویم پیره دیگه گرفت. منظور است که نهرین گرفت مکمل، دو بار منطقه خودت گرفته نتانستن. جنگ هم کرد گرفتن. جنگ هم کرد گرفتن نتانست. از قماندانای جهادی ولسوالی نهرین با 100 نفر مسلح امروز در ولسوالی برکه آمده. قماندان کفتر به آنکه کم و بیش 100 میل سلاح خود را تسلیم دولت کرده، اما هنوز افراد مسلح زیادی دارد و بر ساحات وسیع از ولسوالی نهرین که زادگاهش است حکم میراند. شاید این یک فتح عاشقانه باشد و یا استیلای وحشیانه، اما آنچه که ما دیدیم و شنیدیم، مردم زیادی به او احترام دارند و هوادارانش مشتاقند تا با او باشند و از او پیروی نمایند. تا این منطقه سرزمین تانا اشغال نشدن، بسیار نیروهای قوی در اینجا بودند. حاجی کفتر بسیار بیچاره خدمت زیادی کردند، در مقابل نیروی خارجی بسیار مقاومت کردند. او میگوید در جنگ کندوز نیرو فرستاد و اگر لازم باشد به سایر نقاط هم در خط مقدم جبهه با طالبان و داعش می جنگد. او که گله های زیادی از کم مهری دولت در حق خودش دارد میگوید با آنکه همکار خوب دولت می باشد اما هیچ توجهی برایش صورت نگرفته است. دولت 100 پیره در هر مقام رفتیم کس باز خواست نکرد. چی میخواستی از دولت؟ از دولت میخواستم که ما یکان 100 یا 150 نفر بگیره دیگه. نگرفته هیچ گبی. به عنوان چی؟ به عنوان که پلیس محلی مثلا یک وظیفه دیگه. خانم کفتر میگوید دولت یا کدام نهاد دیگری به او کمک نمی کند و خودش از پول شخصیش که از طریق زراعت و مالداری به دست می آورد اما خارج فامیل 70 نفری و سربازانش را تأمین می کند. زمانی که از قماندان کفتر در مورد راه حل جنگ های جاری در کشور پرسیدم، او با اشاره به تفنگی که در دست داشت گفت این جنگ از راه سل نیست، جز از راه اول خدا و دوم یعنی کلاشینکوف نازنین. دیگه این زور دیگه این ترگم نیست که بگی که این طالب اصلاح شوه و اقلا بشینند مابین و خلاص شوه. نیست. نهرین ولسوالی است در شرق ولایت بغلان و زادگاه قماندان کفتر هم، یعنی دره سجان، در یکی از دره‌های تنگ و صعب العبور همین ولسوالی قرار دارد. او میگوید بسیاری از جنجال‌های قومی و خصومت‌های شخصی را از طریق بزرگان قوم حل می‌کند و نمیگذارد دشمنی‌ها زیاد و مردم پریشان شوند. از او پرسیدم که عدالت را چگونه تأمین می‌کند در حالی که ایشان نه قاضی‌اند و نه حقوقدان و حتی نه باسواد. او به من گفت سفیدها را میطلبیم، ملاها را میطلبیم، مولایی‌ها را میشینیم میسنجیم که هر کسی که گناهکار بود. قماندان کفتر هم دشمنی با طالبان دارد و هم بدبینانی در محیط و منطقه اش و برای همین هنوز سنگردار است و پیرو گزمه اش روان. قماندان کفتر که 10 سال سلاح به دست بوده، استفاده از هر نوع سلاح‌های معمول در جبهات جنگ را به خوبی می‌داند، از راکت تا توپ و از تفنگچه تا پیکا.
افراد تحت امر این قماندان از او خوب اطاعت می کنند و بدون اینکه معاش یا مزدی داشته باشند در کنارش ایستادند. شاید بیشتر آنان از بستگان خودش باشند، ولی کسان دیگری و از قریه و اقوام دیگری هم هستند که با او اند و از او حمایت می کنند. دا قماندان صاحب موږ سره ډېر همکاري لري، پښتانه سره همکاري لري، نور دا هر قوم سره همکاري لري. نور کته پورته طالبان سره ډېر جنگونه وکړه، نور څو بچیان یې مړ سو، څو نه نور جنجالونه پیدا سو. دا ته نور ډېر دا ښه قماندان ده، د ځان نه دفاع کوي، د دولت نه دفاع کوي. موږ هم هغه سره ولاړه سو، موږ هم نور ډېر خواهشمند استو دولت دا سره همکاري وکړي. این بانوی 65 ساله با آنکه زن دهاتی و از جامعه به شدت سنتی می باشد، با هوادارانش دست می دهد و حتی با محارمش در انظار مردم روبوسی می کند. خانم کفتر معتقد است که ظلم بر زنان شیوه انسانیت و مردی نیست و در قلمروی او چنین عملی روان نمی باشد. او نکاح اجباری را نکوهش می کند و می گوید خدا مکوی مردم رقمی که است خوب است، خدا از شر نجات بده که مثل او دخترکه واری سنگسار کنه. اما هر کسی که خوش کرد، هر کسی رضایش شده مردمو میدیم. آفرین. اجباری نیست. نه. از قماندان کفتر در مورد رخشان دختری که به تازگی در ولایت غور سنگسار شد پرسیدم. او گفت اگر او می بود جوی خون به راه می انداخت و نمی گذاشت تا او سنگسار شود. بسیار همیتو که دیدیم را در تلویزیون دیدیم، لکن بسیار ما را تکت تکت کرد دیگه، هیچ زندگی در وجود جان نماند از دست همو دختر. اگه خود در منطقه میشد چی میگه؟ اگر ما در همون منطقه میشدم که نه خاتم دختر سنگسار میشد، یا خود از همون طالبا پیش میکردم یا طالب از خود پیش میکرد. قماندان کفتر که فراز و فرودهای زیادی دیده و مصیبتهای زیادی را کشیده میگوید هرگز تسلیم کسی نشده و نمیخواهد تا زنده است تسلیم کسی شود. او شیرین ترین خاطره زندگیش را روز عروسی و تلخترین آن را زمانی که تنها و دور از خانه، آن هم در شب زمستانی در محاصره دولت قرار گرفت میداند و میگوید من خاطره خوش چپ نه دیدید تفید برف است از زیر داکسان آمده اشته خود تک تناستی؟ تناست تق و تناست که از زیر همی چراغای شکاری که هست که همی دنیا و جان روشنایی داده رایه در روی برف مفتم بردسته میگیره پس بدمی قشلاق برام. خانم کفتر نزدیک به 20 تن از خانواده اش را از دست داده و با آنکه خودش مواجه با خطرات زیادی می باشد هنوز از داشتن سلاح خسته نشده و می گوید از این جنگا خسته نشده؟ نه. چرا شوقی سنگ باز هم تفنگ داشته باشه، نفر داشته باشه؟ هم یک شوق که دل انسان بود ایج وعده و خستگی خود نمیفهمم. بانو کفتر این زنی روستایی و از فامیل سنتی از 7 خوان رستم گذشت تا قماندان کفتر شد، ولی از این همه خوانه که به کمک جامعه جهانی به نام زن در این کشور پهن شده هیچ بهره نبرد و همچنان فراموش شده و افتیده از چشم دولت و دیگران باقی ماند. بشیر احمد غزالی، رادیوی آزادی، ولایت بغلان.